بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء و المرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در جلسه گذشته صحبت از این کردیم که توحید و یکتاپرستی میتونه انسان رو به سعادت برسونه و گفتیم که توحید در واقع بر سه قسم هست: توحید ربوبیت، توحید الوهیت و توحید اسما و صفات، و هر یکی رو هم به صورت مختصر و برگزیده تعریفشون رو خدمت شما بینندگان عزیز بیان کردیم که ربوبیت به معنی این هست که خدا خالق و رازق و آفریننده و متصرف در امور هست، و توحید الوهیت هم معنیش این هست که همه عبادت ها رو انسان برای الله متعال فقط انجام بده، و توحید اسما و صفات این هست که اون اسما و صفات هایی رو که در قرآن کریم و در سنت مطهر نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وارد شده‌اند، اونها رو به اون طوری که هستند، به اون مفهومی که دارند قبول داشته باشیم، بدون از اینکه تحریف بکنیم، بدون از اینکه تعویلشون بکنیم و یا تعطیلشون بکنیم، بلکه آنگونه که هستند بپذیریم. امروز در رابطه با این موضوع صحبت میکنیم که چگونه توحید ربوبیت باعث سعادت انسان در دنیا و آخرت می شود. واقعیت این هست که ایمان به یک پروردگار خالق و رازق تأثیر بسیار فراوانی در زندگی انسان داره و باعث سعادت انسان می شود. وقتی که انسان مؤمن ایمان داشته باشد که پروردگاری دارد که او پروردگار همه چیز هست، مالک همه چیز هست، همه امور در دست او هستند، هیچ چیزی از اون پروردگار پنهان نمیماند و او در واقع آنچه که در آسمان ها و زمین میگذرد زیر نظر اوست. وقتی انسان چنین باوری به جهان هستی داشته باشد، یک احساس آرامش می کند و می داند که او در علم پروردگار هست و زیر نظر پروردگار هست و بدون اذن الهی چیزی به او نمی رسد. این هست که احساس اطمینان می کند، احساس آرامش می کند. فتنه ها، مشکلات و گرفتاری هایی که در مسیر زندگی انسان باش مواجه می شود، در واقع او رو هراسان و نگران نمی کنند، بلکه می داند که پروردگاری وجود دارد که او رو زیر نظر دارد و او تحت سلطان اوست و تحت سیطره قدرت اوست. پس وقتی نگاه و نگرشش این گونه باشد، مضطرب و پریشان نمی شود و می داند هرچه هست از جانب پروردگار هست و به این نکته ایمان دارد که لو اجتمعت الامة ان یضروک بشیء لن یضروک الا بشیء قد کتبه الله لک. اگر همه امت جمع بشوند که به تو ضرر و زیانی برسانند، نمی توانند ضرر و زیانی برسانند مگر اون چیزی که در علم پروردگار وجود داره و در تقدیر الهی ثبت و ضبط شده. و همچنین اگر همه امت جمع بشوند ان ینفعوک بشیء، اینکه نفع و سودی به تو برسانند، نمیتوانند مگر اینکه پروردگار خواسته باشد. خب وقتی انسان چنین نگاهی داشته باشد و چنین نگرشی داشته باشد، هرگز مضطرب و پریشان نمی شود و هرگز در واقع احساس شقاوت و بدبختی نمی کند، بلکه با نور الهی نگاه می کند. اینجاست که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در اون حدیث صحیح فرمودند که عجبا لامر المؤمن فان امره کله له خیر. من در شگفتی هستم از امر مؤمن، برای اینکه همه امر مؤمن برایش خیر هست. ان اصابته سرا شکر فکان خیر له. اگر نعمتی بهش الله متعال ارزانی بدارد، شکر و سپاسگزاری می کند و این برایش خیر هست، برایش اجر و پاداش هست. و این اصابته ضرا صبر فکان خیر له. و اگر ضرر و مصیبت و گرفتاری بهش برسد، راه صبر رو در پیش میگیرد، باز هم برایش خیر هست. ولیس ذلک الا للمؤمن. این فقط برای مؤمن هست که اشیا را به نور پروردگار نگاه میکنه و این گونه بهش نگرش داره. این هست که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در اون حدیث صحیح دیگر فرمودند ذاق طعم الایمان من رضی بالله ربا و بالاسلام دینا و به محمد صلی الله علیه و آله و سلم نبیا. طعم ایمان رو کسی چشید
که الله را به عنوان پروردگار قبول داشته باشد و این نه تنها کلمه ای باشد که بر زبانش جاری بکند، بلکه مفهوم و معنای عمیقی باشد که در دل و درونش جا گرفته باشد و ثمراتش در زندگیش و در اخلاق و در رفتارش آشکار بشود. و بالاسلام دینن، الله را به عنوان رب، به عنوان پروردگار، به عنوان خالق، به عنوان رازق، به عنوان متصرف در جهان هستی قبول داشته باشد و اسلام را به عنوان دین، به عنوان راه و روش زندگی در تمام صغیره و کبیره. اسلام اینطوری نیست که آدم از بخشی از مسائلش اطاعت بکنه، بخش دیگه رو کنار بگذاره. نه، اسلام رو به عنوان دین یعنی تسلیم دستورات پروردگار باشد و محمد صلی الله علیه و سلم رو به عنوان رسول. اگر این نگاه رو مؤمن داشته باشد، اون حلاوت ایمان، طعم ایمان و شیرینی ایمان رو خواهد چشید. اگر انسان بر این باور و اعتقاد باشد که الله و پروردگاری دارد که او رازق هست و به این نکته هم ایمان و باور داشته باشد و ایمان داشته باشد که خزانه های آسمان و زمین در دست الله متعال هست و هر چرا خدا خواسته باشد بدهد، کسی نمیتواند جلویش را بگیرد و هر چیزی را که خدا از انسان مانع بشود، کسی نمیتواند به او بدهد. وقتی چنین نگریشی داشته باشد، طمع را از مخلوقات قطع می کند و احساس غنا و بینیازی می کند از اون چه که در دست مخلوقات هست و تنها الله متعال رو صدا می زند و از الله متعال می خواهد و این اوج سعادت هست. بعضی از انسان ها که به دنبال این و اون می افتند، ببینید چقدر گرفتار هستند. و بعد از اون وقتی که انسان بر اساس توحید ربوبیت این ایمان رو داشته باشد که انه هو الممیت والمحیی، الله متعال اون ذاتی است که میکشد و زنده میگرداند. الله متعال اون ذاتی است که وقتی خواسته باشد سودی برساند، سودی میرساند و وقتی خواسته باشد مصیبتی بیاورد، مصیبتی میآورد و همه چیز در دست اوست و هیچ چیزی در دنیا خطا نمی شود و از علم الهی خارج نیست. خب این شخص فقط نگرش و نگاهش به سوی الله هست و هرگز در زندگیش احساس شقاوت و بدبختی نمی کند. و این هست که توحید ربوبیت به ما این کمک را می کند. و نکته بعدی این هست که توحید ربوبیت باعث می شود که انسان از حیرت و شک و تردید بیرون بیاید. ببینید امروزه بعضیا دنبال جامعه شناسان هستند، بعضیا دنبال فیلسوفان هستند، بعضیا دنبال روانشناسان هستند، بعضیا دنبال دانشمندان مختلف هستند و نمیدونند که از کی اطاعت بکنند، از چی اطاعت بکنند، به کدوم سمت برند. اما کسی که به توحید ربوبیت ایمان داره میدوند که من خالقی دارم، میدوند که من آفریدگاری دارم، امور رو در دست او میداند و سعادتش را در پیروی از اون رب و از اون پروردگار میداند. در نتیجه شک و تردید در زندگیش راه پیدا نمی کند. میداند که پروردگار آسمان و زمین رو آفریده، نعمتهای زیادی رو به بشریت ارزانی داشته، همه اینها رو در اختیار بشر گذاشته. برای چی؟ برای اینکه بشر تنها عبادت و بندگی پروردگارش رو بکنه. در نتیجه صراط راهش مستقیم هست. شک و تردید در زندگیش وجود ندارد. اما کسانی که ربوبیت و خالق بودن پروردگار رو انکار میکنند، در زندگی احساس پوچی میکنند، احساس حیرت و سرگردانی میکنند، احساس اضطراب میکنند، نمیدانند باید از چه کسی و چگونه اطاعت بکنند. ولی انسان مؤمن با اطمینان قلب از پروردگارش، از ربش، از خالق و آفرینندهش پیروی میکند. این هست که در واقع ربوبیت، ایمان به الله متعال به عنوان خالق و آفریننده، انسان رو از شک و تردید و دودلی نجات میدهد و باعث می شود که انسان محکم به دنبال پروردگار باشد. توحید ربوبیت باعث آرامش درونی انسان می شود. وقتی انسان
معتقد باشد که من یک پروردگار دارم و اون الله متعال هست و ایمان به خدا و روز قیامت داشته باشد، احساس آرامش می کند، احساس نفاق نمی کند. تاریخ اینو نشون میده، واقعیت جوامع اینو نشون میدن که اون افرادی که به الله متعال ایمان دارن احساس آرامش درونی می کنند. بریم یک سری بزنید به بیمارستانها و در واقع بیمارستانهای روانشناسی و روانپزشکی و ببینید مردمی که در جوامعی که ایمان به الله متعال رواج دارد و ایمان به ربوبیت و خالق جهان هستی رواج دارد، چقدر بیماری روانی وجود دارد و در بیمارستانها خوابیدن، و در جوامعی که به این نکته و به این مقوله ایمان ندارند چقدر وجود دارد. در نتیجه واقعیت این هست که تفاوت میان این دو بسیار بالاست و کسانی که ایمان به الله متعال ندارند احساس آرامش نمی کنند. پول داشته باشه انسان، ثروت داشته باشه، جاه داشته باشه، منصب داشته باشه، مقام داشته باشه، هیچ یکی از اینها نمیتونند آرامش بیارن. اون چی که میتونه آرامش بیاره ایمان به الله متعال و ایمان به روز قیامت هست. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رو ببینید، وقتی که در سفر هجرت مشرکین جمع شدند، از هر تیره و قبیله قریش یک جوان رو انتخاب کردند، 20 جوان رو گفتند محمد رو ترور بکنیم، به قتل برسونیم تا اینکه از شرش نجات پیدا بکنیم. الله متعال بهش دستور هجرت میده. ببینیم که چگونه با اطمینان خاطر مسیر هجرت رو طی میکنه و نگاهش چی هست، اونطوری که الله متعال برای ما توصیف کرده. الله متعال میفرماید الا تنصروه فقد نصره الله. اگر شما او رو یاری نکردید، مردم مکه تنهاش گذاشتید و تعداد اندکی فقط بهش ایمان آوردند، الا تنصروه فقد نصره الله، الله متعال او رو نصرت و یاری کرد. وقتی مؤمن نگرشش این باشد که نصرت الهی شامل حال من می شود، قطعا احساس آرامش درونی زیادی می کند. اذ اخرجه الذین کفروا، هنگامی که کفار ایشون رو از مکه مکرمه بیرون کردند. ثانی اثنین، دومین دو نفر، اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا، اون هنگامی که به صاحبش، به ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه گفت که غمگین نباش، الله متعال همراه ماست. فانزل الله سکینته علیه، الله متعال آرامشش را بر ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه نازل کرد، برای اینکه پیامبر آرامش داشت. در نتیجه ما میبینیم که ایمان به الله متعال چگونه باعث آرامش میشود و این آرامش هم انسان رو بالا میبرد. نکته بعدی که در ایمان به ربوبیت و در بحث ربوبیت وجود دارد، اطمینان به الله متعال هست که انسان مؤمن اطمینان بالایی به الله متعال دارد. ببینید وقتی طوفان میاد، وقتی زلزله میاد، وقتی بمباران میشود، وقتی حوادث طبیعی خیلی اتفاق میافتد، چه بسا در این حوادث هم انسان مؤمن بمیرد هم انسان کافر بمیرد. اما تفاوت انسان مؤمن و کافر در این هست که انسان مؤمن به الله متعال اطمینان دارد، ایمان و باور دارد، میداند تا تقدیر خدا نباشد چیزی برایش اتفاق نمیفته. در نتیجه قبل از، به اصطلاح معروف، قبل از تب وارد لحاف نمی شود. چه بسا انسانهایی که از ترس و وحشت اتفاقاتی که در آینده میخواهد بیفتد زندگی به کامشون تلخ می شود، روی آرامش رو نمی بینند، دچار مشکل و اضطراب و استرس و بیماری می شوند. اما انسان‌های مؤمن اینطوری نیستند، ایمان به الله متعال دارند و اطمینان دارند که تا زمانی که الله متعال نخواهد اتفاقی نمی‌افتد. این ایمان رو دارند که له مقالید السماوات والارض، اختیار زمین و آسمان، اون چه در آسمان‌های زمین وجود دارد از آن الله متعال هست. تا الله متعال نخواهد هیچ اتفاقی نمی‌افتد. شما الله متعال جریاناتی رو که برای ما ذکر کرده، برای چی ذکر کرده؟ برای اینکه شما به الله متعال ایمان و اطمینان داشته باشید. اون هنگامی که ابراهیم علیه السلام خواب می‌بیند که
من فرزندم را باید برای الله متعال اسماعیل علیه السلام رو ذبح بکنم و میدونیم که خواب انبیا وحی هست. وقتی با اسماعیل مطرح میکنه، اسماعیل علیه السلام میگوید دستور پروردگارت را اجرا کن و فرزندش را میخواهد طبق خوابی که دیده برای الله متعال قربانی بکند. چه آرامش خاطری دارد. ولی وقتی که میخواهد چاقو رو بردارد و ذبح بکند، الله متعال یک قوچ به جای اسماعیل میآورد و اون کارد گلوی اسماعیل علیه السلام رو نمیبرد. خاصیت کارد و چاقو چی هست؟ اینه که ببرد، ولی گلوی اسماعیل رو نمیبرد. چرا؟ برای اینکه الله نمیخواهد. تا الله متعال نخواهد اتفاقی نمیافتد. هنگامی که ابراهیم علیه السلام قومش رو دعوت کرد، بت‌هایشون رو شکست و اونها تصمیم گرفتند که ابراهیم رو علیه السلام رو در آتش بیندازند و هیزم زیادی جمع کردند و ابراهیم رو در داخل منجنیق گذاشتند و به داخل آتش پرتاب کردند. آتش ابراهیم رو نسوخت. چرا؟ برای اینکه الله متعال نمیخواهد. وقتی ما اطمینان داشته باشیم به الله متعال، الله متعال ما رو کمک خواهد کرد. ما پریشان و مضطرب نخواهیم شد. و از این نوع موارد در تاریخ زیاد هستند. الله متعال وقتی ما این اعتقاد داشته باشیم در ربوبیت که الله متعال آدم علیه السلام رو بدون پدر و مادر از خاک آفرید، وقتی اطمینان داشته باشیم که الله متعال وقتی بگوید کن فیکون، بشو می شود، احساس سعادت می کنیم. احساس اضطراب و استرس در زندگیمون نمی کنیم. وقتی که ما می بینیم که قرآن برای ما نقل کرده که مریم علیه السلام بدون از اینکه شوهر داشته باشد و بدون از اینکه علیاذ بالله مرتکب عمل زشت و بد زنا شده باشد، الله متعال بهش فرزندی عنایت می کند، این اطمینان خاطر ما رو به الله متعال میرساند که الله متعال هر چی که بخواهد میتواند انجام دهد. و این هست که در واقع بعد از اون که ما اینها رو داشته باشیم، باعث این می شود که الله متعال رو تعظیم بکنیم و این سخن رو بر زبان بیاریم که ربنا ما خلقت هذا باطلا، پروردگار اینها رو باطل نیافریدی، و عظمت پروردگار در دلمون جای بگیرد و این گونه در دنیا و آخرت احساس سعادت و خوشبختی بکنیم. از اینی که ما رو در این جلسه همراهی کردید از شما تشکر میکنم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدا یار و نگهدارتون.